علی احمد زائی، آقای وزیر داخل، رئیس امنیت ملی، آقای وزیر دفاع، شما اگر راست میگین برای مردم تامین امنیت میکنید، چرا چهار تروریست خونخوار جبار را از مسیر جلیز پاکسازی نمیکنید؟ شما اگر راست میگید که تامین امنیت میکنید، در برابر حوادث ناگوار برای مردم آرامش به وجود میآورید، چرا رای قربان را پاکسازی نمیکنید؟ چرا رای قره‌باغ، مالستان و جاغوری را پاکسازی نمیکنید؟ چرا مسیر رای دره شکاری را پاکسازی نمیکنید؟ شما به مردم دروغ میگید و خاک به چشم مردم میزنید و مردم ما را فریب میدید. تکبیر! بیش از 20 نفر، 30 نفر شهید، 18 نفر در رسانه ها علنی آمدن. اینا چه جرم و گناهی داشتن؟ اینا مسلح بودن؟ اینا در برابر شما تفنگ کشیدن؟ مردم و متنفذین بیسود جمع شدن، قضیه را ختم کردن، فیصله کردن. قماندان بیشعور احمق و نادان میدان وردگ هم قبول کردن، اما اینجا دستاورد برایشان برای آغاز جنگ نداشت. آمدن از طریق ستون سوم مسئله را به اینجا کشان و مردمی بیگناه را به خاک و خون کشانیدن. پس بنابراین آمدن حکومت، آمدن نیروهای حکومتی، آمدن قماندان امنیتی میدان وردگ در این شرایط حساس جوی و سرد زمستانی برای به خاک و خون کشیدن مردم مظلوم و بی‌دفاعی بیسود بودن. و الا چه بهانه ای داشت؟ برمیگشت میرم موسوی را کارشان را میکردن. امروز بعد از این قتل‌عام و خونریزی و سلاخی مردم ما، دولت هیئتی را به اصطلاح 3 روز است که زمزمه استعزام میکند از دیروز تا امروز تعلل کرده تا اینکه صحنه سازی بکند، سند سازی بکند، دوسیه سازی بکند، پرونده سازی بکند، مردم ملکی و بی‌دفاع را پایش را در این معضل بکشاند. هیئتش هم نمی آید. ای مرد بر چنین حکومت فاشیست و بی‌مسئولیت و یک طرفه نگه. متاسفانه در ولسوالی بهسود میدان وردک که همواره مورد تهاجم مسلحانه زیر نام کوچی قرار می گرفت و خود مردم برای تأمین امنیت و حفظ نظامی کنونی از هیچ تلاش دریغ نورزیده و همواره در کنار نیروهای امنیتی و حکومت برای تأمین و عدالت در هر شرایط قرار داشته و دارد. از سوی نیروهای دولتی علیه مردمی که تجمع مدنی و مسالمت آمیز داشته از قوی خشونت استفاده شده است. قماندان امنی میدان با شمار زیاد از نیروهای مسلح از روزها پیش بدین سو بساحات بهسودین رفته و هدفشان را برای مردم معرفی قماندانان امنی ولسوالی های بهسودین گفته بود. با اون که قماندان معرفی شده بود، اما حضور نیروهای مسلح امنیتی و خواستن نیروهای نظامی از بامیان و جاهای دیگر و هدف نامشخص در اون ساحه همچنان ادامه دارد. مردم به خاطر رفع نگرانی هایشان روز جمعه مواریخ ده دود سال جاری در یک تجمع مسالمت‌آمیز خواهان وضاحت در مورد حضور نیروهای دولتی و مسئولین درجه یکشان در ساحه شده بودند که متاسفانه با شلیق گلوله پاسخ داده شد. مردم بامیان از شروع حادثه الی اکنون نهایت تلاش نمودند تا موضوع به صورت مسالمت‌آمیز و پادرمیانی بزرگان و رهبران سیاسی حل شده و جلوی تنش های احتمالی گرفته شود. اما با افسوس تا حال این تلاش ها نتیجه مطلوب را در پی نداشته. بنابراین این مردم بامیان ضمن تقبیح و محکوم نمودن حملات نیروهای دولتی بالای مردم را خواسته های خش را مطرح نموده و از مراجع ضرب خواهان رسیدگی فوری آن هستیم. یک، مطابق به قانون نافذه کشور و قوانین بین المللی اعتراض و تجمع مسالمت‌آمیز حق مسلم مردم و شهروندان است. متاسفانه نیروهای امنیتی برخلاف تمامی ارزش‌های دموکراتیک و مردم سالاری به اعتراض مسالمت‌آمیز
صدامیز مردمی آتش کشوده و به مردم رکبار بس است که الا اکنون دهاتن شهید و مجروح گردیده است. لذا از حکومت و نهادهای حکومت حقوق بشری میخواهیم. هرچه عاجل قماندان امنی ولایت میدان وردک و دیگر کسانی که مرتکب این جنایت شده و پنجه قانون سپرده و هرچه زودتر ساحه را ترک نمایند. دو، از هیئت حقیقت یاب که توضیح یافته میخواهیم این فاجعه دلخراش را به صورت دقیق به همه جانب بررسی نموده و یافته های خش را با مردم شریک سازد و از مسئولین امنیتی مستقر آنجا بخواهند که هرچه عاجل ساحه را ترک نموده و بیشتر از این باعث خشونت و جنجال نگردند. سوم، اعضای هیئت متشکل مورد قناعت مردم نبوده، لذا از حکومت میخواهیم که اعضای هیئت متشکل از وکلای پارلمان، علما، نهادهای مدنی و حقوق بشر، مسئولین حکومتی، جوانان و فرهنگیان باشند تا بتوانند فاجعه خلق شده را به صورت همه جانبه مورد بررسی قرار دهند. چهارم، متاسفانه نیروهای امنیتی نظامی در بهسود بر علاوه کشتار بی‌رحمانه مردم، تعداد زیادی از مردم ملکی را به گروگان گرفته که تعدادشان زخمی‌ها و مسفیدان هستند. از حکومت و وزارت داخله جدا می‌خواهیم که هرچه عاجل گروگان‌ها را رها سازند. پنجم، از حکومت و نهادهای مدد رسان می‌خواهیم که به خانواده شهدا و زخمیان رویداد رسیدگی عاجل نمایند. ششم، از حکومت محلی به خصوص بخش‌های امنیتی بامیان می‌خواهیم نیروهای اعزامی بامیان را در بهسود هرچه عاجل به بامیان خواسته و از این بیشتر با سرنوشت مردم بازی نکنند، زیرا بامیان بیشتر از هر زمان دیگر تحت تهدید امنیتی دشمنان قسم خورده مردم افغانستان قرار دارد. در صورتی که به خواسته های مشروع و قانونی ما رسیدگی صورت نگیرد، ما دست به تظاهرات های گسترده خواهیم زد که پیامت اون به دوش حکومت خواهند بود. تشکر مردم بامیان.